اومدیم با یه گیم پلی واقعا جدی خیلی ترسناک. لایک ساب یادتون نره. امیدوارم از این ویدیو لذت ببرید و اگه پارت دومش رو خواستید حتما تو کامنت ها بگید که من پارت دومش هم بگیرم و واسهتون بذارم. بریم برای ویدیو. خب هنوز با هیچی نشده. چند خیلی وقت بازی نکردم، سر اینه یه ذره یادم رفته. ای بیناموس، ای بیباد فروشوچ. بذارید بیایم تو بازی، بعدش بذارید دنبال آدم ناموسه. بچه من دوری رو یه ذره یادم رفته. آها خب یا ناموس. بچه من قبلا اومدم اینو بازیش کردم خب، ولی تو این مرحلهش گیر کردم، دقیق نمیدونم کجا باید بریم. Maybe there's a way through the barn. قایم شدنه. اینجا باید یه چیزی پیدا کنیم. این یارو هم ناکن میری سمتش قرم میکشه برام. بیشرف با یه ذره نواز باش. فکر کنم باید اینجا رد بشیم، ولی دقیق داستانشون نمیدونم بچه ها. میگه برو بازن این که واسه قایم شده داره چونی؟ دره دمی دره برو بابا ولش کن اینو. الان ما میخوایم مادر یه چیزی نپر جلوم. آرزو داریم بالاخره همین. ما نبودم جون مادرت نیا. بابا اون یارو تو چه کار میکنی؟ ایوانم فقط چه حالا هم برم بیرون هستش یا نه؟ آف دیدی یا تی؟ برم بیرون؟ برم؟ میکردم یفته تو صورتم ناموسن. ببینه الان میریم ببینیم چی. چرا بشن این که بخشیشه مقصد آهنگی که بخشیشه آدم سکته دار میکنه ناموسن.
گاه خورد و فرار برقرار. اگه غلط نیستی من که نبود. ای لعنت روح آقا. نزن زدن نداره. آقا گوه خوردن به گوه خوردن اعتقاد داری یا نه؟ بچه زیاد اینا طولش نمیدم این ویدیو، فقط این یه تیکش رو میگیرم واسه تون. اگه دوست دارید پارت بعدی هم واسه تون بذارم حتما تو کامنت ها بنویسید. و کلی گیم های خفن تو راهه. و دیگه همین کامنت انگلیسی هم یادتون نره. خیلی دوستتون دارم، عشق منید، میخوامتون اینجا تا سر حاضری. چرا ما شما ما ولمون کن چونه مادره، یه ذره رم کن با آدم. ایناش یاناس. چونه مادرت برو توی. ولمون نمی کنه. نمیشه نگاه چراغشو میاد 2 دقیقه اینجا وای میسه بعدش میره. خداش بازی ترسناکه، مثلا چیزی نیست که مثلا میخوایم بگیم بازی تخمگیه. صداش داره میاد بعد تو کمود. بلش کن. در فکر کنم میشه قفل کرد. آقا بردیم بعدم مردیم خفتمون کردن. آقا حسین کله بود. خب اینو از ویدیو ما، امیدوارم از ویدیو لذت برده باشید و کلی بخنده باشید. اگه این ویدیو که ویدیوش چی بود اسمش یادم رفت، ثانیه‌اش کم شد، به بزرگی خودتون ببخشید. اگه پارت دوم این ویدیو میخواید حتما تو کامنت ها بنویسید تا پارت دومش هم واسهتون درست کنم. و یه معذرت خواهی هم میکنم که 2-3 روز ویدیو نذاشتم، شرمنده. و دیگه حرفی نمیمونه تا ویدیو بعدی. فعلا خدا حافظ.